1160 سال قبل از میلاد، فدان آرام شهری در جنوب کشور بابل. ایشتار بزرگ، ای خدای مادر، ای خدای مهربانی ها، ای خدای زایندگی و باروری، این کودک را شفا بخش و مادر نگرانش را شادمان کن. مادر این کودک عهد می کند به درگاهت هدایای گرانبها تقدیم کند. من از ایشتار بزرگ خواستم که فرزندتان را زنده نگاه دارد. او تقاضای مرا پذیرفت. بروید و فرزندتان را آنگونه بزرگ کنید که از پیروان ایشتار باشد. از شما من از ایشتار بزرگ سپاسگزارم. درود بر ایشتار مهربان. از شما سپاسگزارم. فرزندم در حال مرگ بود، شما او را زنده کردید. درود بر بیشک این کودک نیز فرزند ما شفا خواهد یافت. ایشتار خدای مهربان و قدرتمندی است، حتما او را نیز شفا خواهد داد. حتما همینطور است. برویم. شما را چه می شود؟ شما که خود مسجود ملائک هستید، سجده به پیشگاه مصنوع خیش می برید؟ هستی همه تسلیم و منقاد انسان است، آنگاه شما سر تسلیم در برابر سنگ بیجان فرود می آورید. تو این سخنان را از نزد خود می گویی و بیهوده به خدایان ما اهانت می کنی. من از نزد خود نمی گویم. من فرستاده خدا و سخنانم از کتاب خداست. این کتاب آسمانی صحف است که بر جد من ابراهیم پیامبر نازل شده. من پیرو دین او و مروج و مبلغ این کتاب هستم. از خود نمیگویم. در آن کتاب آسمانی نوشته شده که به خدایان ما اهانت کنی؟ اهانت نمی کنم، سوال می کنم. اگر میدانید پاسخ بدهید، اگر نمیدانید بپذیرید. از شما میپرسم، تندیس های معبد ایشتار خالق شما هستند یا مخلوق شما؟ ایشتار بر شما سیطره دارد یا شما بر ایشتار؟ ایشتار بر شما فرمان میراند یا شما بر او؟ اگر ایشتار سنگی ضعیف و ناتوان است، پس چگونه فرزند مرا شفا داد؟ راست میگوید، ما هم دیدیم. آری حقیقت دارد. ایشتار فرزند او را شفا داد. من دیدم. آن شنوای دانایی که ناله های تو را شنید فرزند تو را شفا داد، نه ایشتار. تو اگرچه به غیر خدا پناه بردی و از غیر کمک خواستی، اما او که آگاه بر احوال همه بندگان است به حال زار تو رحمت آورد و فرزندت را بهبود بخشید. تو را چون چشم بصر است و بصیرت نیست، ایشتار را دیدی اما شفا بخش حقیقی را ندیدی.
خلاصه